خوابیده؟ خیلی خوب گوش کن. دستگاه کارتخانه بیمارستان خرابه. من پول نقد زیادی ندارم، پس تو اینو نگه دار. اگه بازم چیزی نیاز شد از این کارت میتونی استفاده کنی و کارت راه میفته. باشه؟ من نمیدونم چطوری ازش استفاده کنم. چی؟ چی نمیتونی استفاده کنی؟ این نمیدونی چطور از این کارت استفاده کنی؟ پس عمو نفیس وقتی پول میفرسته اونو چطور میری میگیریش ها؟ برای من که نمیفرسته. منظورم اینه که برای عمو جون میفرسته. تو حساب نداری حاله؟ حساب بانکی نداری حاله؟